سلام و درود به همگی. انشالله حال دلت همه‌تون خوب باشه. تو این جلسه آموزشی نسبت به درخواست عزیزای گلم که درخواست کیکیازی کرده بودن، چند وقت بود که تو کامنتاتون می نوشتین کیکیازی آموزش بدم. امروز کیکیازی رو واسه شما آموزش میدم. بریم که با هم ببینیم. ابتدا تخم مرغ و شکر رو با هم میریزیم. میندازیم دنده دو تا دستگاه میکس کنه. نیازی به زیاد زدن دستگاه نیست، در حدی که فقط شکر با تخم مرغ مخلوط بشه. دوستانی که تو خونه میخواین این کارو بکنن میتونن با یه مفتول دستی داخل یه کاسه یا کاسه بزرگتر تو خونه با دستم همین کارو میتونن انجام بدن. فرمون رو از قبل به درجه 250 حاضر میکنیم، داغش میکنیم که تا آماده باشه. به مقدار خیلی کم به شربت اضافه کنیم، فقط به خاطر رنگش. شیرش رو بهش اضافه کنیم. بعد آردشو بهش نم نم اضافه کنیم. آردو حتما آروم آروم بریزیم، یهویی به مایتون اضافه نکنیم. پکن، نمک میوه، هل، همه اینا رو از قبل به آردتون بزنید. 2 بار حتما الکش کنید تا قشنگ با هم مخلوط بشه. حتما از هل آسیاب شده استفاده کنید که یه خوراک خاص و خوبی به کیکیازیتون میده. آردو که زدین یه مقدار اجازه بدین دستگاه بزنه. نترسین، تسمه نمیشه، چون ما روغنشو نگه داشتیم آخر بزنیم. این روغن جلوی تسمگی موادتون رو میگیره.
پوله های آرد قشنگ باز بشه، یه دست صاف بشه. بعد آخر سر روغن مایه رو بهش اضافه کنیم. دستگاه رو خاموش میکنیم، مفتولش رو در میاریم، یه پاکن بهش میندازیم، با پاکن زیر و روش میکنیم و بعد با گیف میزنیم. بعد اینکه دوستان مایمون تهش رو در آوردیم، پر میکنیم گیف با ماسوره کوچیک که بتونیم کنترلش کنیم. قالبامونو یه نمه سرخالی پر میکنیم، لب به لب پرش نمی کنیم. بعد توسط یه قاشق غذاخوری یه چاک ضربه دری بهش میزنیم. قاشق رو میزنیم داخل روغن، بعد ضربه دری بهش یه چاک میزنیم، بعد روشون خلال میپاشیم. رنگ مایمون اگه دقت کنی یه نمه تا ته بزن. رنگ مایمون یه نمه به تیرگی میزنه. این به خاطر اینه که ما از هل آسیاب شده استفاده کردیم، نه از ایسانس هل. و هل آسیاب شده یه خوراک خاصی میده. بعد اینکه چاکشو زدیم، مقداری خلال بادام، این دیگه به سلیقه‌ایه، هر جوری که شما دوست داشته باشین، یا کنجد یا پودر پسته بهش اضافه میکنیم. به این صورت الان ککی ازمون آماده است که بره فر. با هم دیگه میبریم که بندازیم فر. خب ککی ازیامون رو میندازیم داخل فر. با دمای 250 حدوداً به متصمان 15 دقیقه. حدوداً به متصمان 15 دقیقه. دوستان همون جوری که میبینید کک اصلیامون در حال پختنه. تنها کاری که ما باید بکنیم ما بین پخت ککی ازلیا 2-3 بار در فرمون رو باز و بسته بکنیم. اینجوری یه باز میکنیم، هواش خارج میشه، دوباره میبندیم، دوباره یه باز میکنیم، هواش خارج بشه، دوباره میبندیم.
وسط پختشون یه 2 بار یا 3 بار این حرکت رو انجام بدیم. هر موقع هم که کیکیازیامون قشنگ پخت کرد، اون موقع درجه ف رو از 250 میاریم به 230 تا قشنگ مغز پخت بشه. تقریبا پر ما رسیده 250. خب پر رو میاریم پایین که تا قشنگ مغز پخت بشه. کیکیازیامون داره بالا میکشه، تقریبا آخرهای پختشه. منتظریم تا رنگ درست حسابی بگیره، بعد درش. خب دوستان، یزدیامون پختش تموم شده، درش میاریم. خب کیکیازیامون از فر در اومد. انشالله رضایت شما رو جلب کرده باشه. بافتی نرم، تنبه. رنگ داخل بافت رو نگاه کنید، به رنگ تیرگی میزنه. این به خاطر اینه که ما از هل آسیاب شده استفاده کردیم. کیکیازیایی که رنگشون روشنه اکثرا یا از سانس هل استفاده میکنن یا گلاب و وسایل دیگه، ولی پودر هل چون هل خالصه رنگ بافت رو تقریبا به تیرگی میزنه. این از کیکیازیامون. اگه باب میلتون بود حتما لایک کنین تا کانال ما را کسای دیگه هم بتونن ببینن، و اگه رضایت جلب شما بود حتما به دوستاتون معرفی کنین، و اونایی که تازه وارد گروه شدن حتما سابسکرایب یادشون نره، زنگوله بغل رو بزنین تا از آموزش های دیگه‌مون بهره مند بشین. به امید دیدار، بدرود.